الهی به امید تو، خدایا شکرت بابت امروز، خدایا شکرت برای صبحی که دوباره چشمامو باز کرد، برای دلی که هنوز امید داره، برای آرامشی که گاهی بی دلیل میاد و یادم میندازه که تو همیشه همین نزدیکیایی. شکرت برای مسیر، برای درس ها، برای چیزایی که ازم گرفتی تا جا باز کنی برای بهترین ها. من آمادم برای اتفاقهای قشنگ امروز. با عشق بنویس دلبر جون. شکرت.